خب سلام عرض میکنم خدمت همه دنبال کنندگان کانال The Trade Trend. خیلی خوشحالم که یک ویدیوی دیگه همراهتون هستیم. تو این ویدیو قصد داریم راجع به پراپ ها صحبت کنیم و کلا بهتون بگیم که پراپ تریدینگ چی هست و چطور باید از طریق پراپ ها ترید کردن رو شروع کنیم و سعی میکنیم یک توضیح کاملی کلا در رابطه با پراپ تریدینگ بهتون توضیح بدیم. ممنون میشم تا آخر ویدیو همراه ما باشید. نکات خیلی مهمی بهتون میگیم. پراپ ها رو با هم دیگه بررسی میکنیم، کدوم پراپ ها بهتر هستن، پراپ های خارجی، پراپ های ایرانی. و ممنون میشم اگر خوشتون اومد لایک کنید و برامون کامنت بذارید و حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید. خب اصلا پراپ تریدینگ چیه؟ پراپ تریدینگ به معنای معامله با سرمایه یک مؤسسه یا یک شرکت دیگه است که به تریدرها میان یک پولی رو، ارزم به حضورتون یک حجم از پولی رو در اختیار تریدرها قرار میدن تا با اون پول بتونن ترید کنن و سودآوری داشته باشن، که خب این یک قضیه برد برده، هم شرکت سود میکنه هم تریدر. و حالا این حجم پول هم حجم پول‌های مختلفی داریم، از $10,000 شروع میشه، $5,000 شروع میشه تا عددهای خیلی بالا $1,000,000 هم میرسه که این شرکت‌ها به تریدرها این مقدار مبلغ رو در اختیارشون قرار میدن. حالا شاید با خودتون بپرسین دیوونن این کارو میکنن. نه، اونا دیوونه نیستن. اونا برای دادن این مبلغ به تریدرها یک تستی رو در نظر میگیرن. یعنی هر پراپی که هر شرکتی که شما بخواید ازش پراپ بگیرید، همه اینها یک تستی دارن. دو تا مرحله ارزم به حضورتون آزمون دارن که یک معمولا حالا تک مرحله‌ای دارن، کلا یه دونه ارزم به حضورتون 2 مرحله‌ای دارن و حالا مثلا بعضی جاها 3 مرحله‌ای، حالا مدل‌های مختلف رو دارن شرکت‌های مختلف میارن. یه سری جاها هم ریل بهتون حتی میدن، ولی خب یه سری قوانین و قواعد داره. ولی اصل کلا قضیه پراپ یه تست هستش که حالا یا یک مرحله یا 2 مرحله‌ای، که اگر شما بتونید بر اساس اون قواعد و قانون‌هایی که شرکت‌های پراپ میذارن این مراحل و آزمون‌ها رو رد کنید، میتونید اون سرمایه‌ای که شرکت‌ها و اون چالشی که شما تو شرکت کردین به اندازه اون سرمایه بهتون تقدیم بکنن و با اون بتونید ترید کنید و معمولا هم 80% تا 90% اون سودی که از اون سرمایه و ترید کردن به دست میاد برای شخص تریدر هست و شرکت‌ها معمولا 10 تا 20% از اون مبلغ رو برمیدارن. حالا سوالی که پیش میاد اینه که این آزمون‌ها و این چالش‌هایی که ما تو شرکت می‌کنیم و بابت اونها یک پولی پرداخت می‌کنیم چجوری هستن؟ فرض مثال ما الان یک بخوام مثلا بهتون بگم پلن‌های مختلفی دارن. مثلا برای مثال بخوام بهتون توضیح بدم که بهتر بفهمید، برای یک چالش $10,000 که شرکت پراپ بیاد به شما یه حساب $10,000 بده و برای اون روی اون حساب بتونید ترید کنید، معمولا مبلغ 50-60، حالا مختلفه توی شرکت‌ها، $50-60 باید شما هزینه بپردازید که توی اون چالش $10,000 شرکت کنید. این $50-60 رو که پرداخت میکنید، چالش های آزمون شما شروع میشه. یک حساب دمو به شما میدن که اون حساب دمو باید طبق قواعدی که بهتون میگن یک سری سود به دست بیارید و تا یک جایی میتونید ضرر کنید. فرض حساب روی یک حساب $10,000 شما درآدان روزانه‌تون، یعنی اون درصدی که تو روز میتونید ریسک کنید و استاپ بخورید 2% هستش و درآدان مثلا کلیتون و کلا تو کل اون $10,000 که دستتون هست میتونید کلا توی حالا روزهای مختلف ضرر کنید 5%. یعنی شما روزانه 2% حق دارید استاپ بخورید و حالا در مجموع هم حق دارید 5% استاپ بخورید و علاوه بر این که مثلا بخش استاپش هست، شما باید 8% روی این حساب سود بگیری. معمولا مرحله اولشون 8% سوده و حالا مرحله دومشون کمتره. مرحله دوم هم همون شرایط استاپ لاس و اینا هست، مثلا شما بیشتر از 2% روزانه و 5% مجموع نمیتونید ضرر کنید و حالا مرحله دوم اون تارگت سوده یکم کمتر میشه، مثلا به جای 8% شما باید 4% بگیرید و حالا مثلا اونایی که تک مرحله یه چیزی بینشه، مثلا شما توی یه مرحله باید 6% یا 7% سود بگیری، از اون ورم مثلا درصد استاپ هم کمتر میشه چون یک مرحله ایه.
و ساده تره مثلا به نوعی، ولی خب خیلی ها میدونن که اون تک محله از دو محله سخته. حالا اینا رو جلوتر بهتون توضیح میدم که حالا مثلا تک محلی هم اینجوری که مثلا با 6 7% سود بگیرید، از اون برم مثلا 2% استاپ روزانه‌تونه یا مثلا 3-4% هم استاپ کلیتونه. حالا میگم هر شرکت پلن‌های مختلف دارن، حالا با هم دیگه میریم چک می‌کنیم ببینیم به چه صورته و اصلا رو پلن‌ها بهتون توضیح بدم بهترم متوجه بشید. وقتی شما این دو تا چالش رو پاس می‌کنین، یعنی مثلا $50 دادید، حساب 10K چالش رو شرکت کردید، مرحله اول رو 8% سود می‌کنید، ضررتون هم نمی‌خوره، استاپ لاستون هم نمی‌خوره، 8% سود می‌کنید. حالا میرن حساب دوم بهتون میدن، چالش دوم، آزمون دوم. روی حساب دوم هم، حساب دمای دومی که بهتون میدن هم تارگت سود 4% رو میزنید و باز استاپتون رو نمیخورید، همه چیزتون رعایت میشه و شما این دو مرحله رو پاس میکنید. حالا که این دو مرحله رو پاس کردیم میان بهتون حساب اصلی رو، حساب $10,000 اصلی رو بهتون میدن که از اونجا به بعد شما هر چقدر سود کنید 80% از اون 80-90% از اون سود برای شماست و حالا 10-20% از اون سودم بازم میگم این درصدهای تقسیم سود هم برای هر شرکت متفاوته، برای شما هست. و یک نکته اصلی اینه که توی حساب ریلی که به شما میدن، یعنی شما اون 2 تا چالش پاس کردید، حساب ریل رو گرفتید، باز هم شما یک درآمد روزانه دارید، یعنی تا یه جایی میتونید روزانه ضرر کنید و یک درآمد کلی هم دارید، یعنی تا یه جایی هم میتونید دوباره به صورت کلی حسابتون بره تو ضرر. تقریبا هم مثل همون چالشیه که پاس میکنید، یعنی مثلا اگر توی چالشتون درآمد روزانه‌تون 2% بوده و حالا درآمد کلیتون 8% بوده، توی حساب ریلی هم که میگیرید همین قواعده، یعنی شما روزانه نباید 2% ضرر کنید، فکر کنم 2% بیشتر، 5%. ولی مطلب اصلی اینه که حساب ریلی هم که دریافت می‌کنید اینجوری نیستش که $10,000 بدن شما هر کاری بخواید باش بکنید، نه اون هم باز یه حد مشخصی میتونید ضرر کنید و ولی خب سودش دیگه بازه دیگه، هر چقدر سود کنید اون سود تقسیم میشه و میتونید ماهانه، هفتگی حالا یا روزانه اگه شرکت بسته به اون شرکت برداشت کنید ازش. و حالا یه سری هر پراپی هم هر شرکتی هم یه سری قواعد و قانون داره. مثلا بعضی از شرکت‌ها نمیذارن شما لحظه خبر ترید کنید که خب این قدیم بود، الان خیلی قوانین بازتر شده و اکثر شرکت‌ها چون دارن با هم رقابت میکنن سعی کردن قوانینشون رو آسون بگیرن و دیگه مثلا اینجوری که مثلا بخوای خبر و اینا رو دیگه اکثر پراپو شما میتونید تو زمان خبر ترید کنید، یا یه سری از پراپو باید دقت کنید، یعنی این واقعا چیز مهمیه که بعداً اگر بهش دقت نکنید ضربه میخورید ازش. یه سری از پراپا میاد میبینی یه سری قوانینی دارن که یه سری از پراپا ندارن، مثلا درصد ریسک شناور دارن که این خیلی باعث میشه که حسابتون رو از دست بدید، یا ارزم به حضورتون که ربات نمیذارن ترید کنید، یا مثلا قانون تریدهای تکراری دارن، تریدهای تکراری رو مثلا توی حد زمانی حساب نمیکنم براتون. پیشنهاد میکنم، حالا من یه سری پراپا رو بهتون معرفی میکنم، ولی اگر بعد از این ویدیو خواستید پراپی بگیرید حتما قوانینش رو مطالعه کنید و اینجوری نباشه که حالا ما هر سایتی رو بهتون معرفی کردیم برید پراپش رو بگیرید. حتما قواعد و قانون هاشون رو چک کنید که بعداً حسابتون رو اگر پاس کردید نیاد ازتون بگن آقا این قانون اینجا بود شما نخونده بود. پس اینو در نظر داشته باشین که قانون و قواعد همه رو باید چک کنید. حالا بریم یه دونه از این شرکت‌ها رو اول معرفی کنم بهتون. ببینید 2 تا شرکت خارجی اگر می‌خواید شرکت‌های خارجی باشون کار کنید، اون دوتایی که به عقیده من، حالا من خودم خیلی از اکثر این پراپایی که براتون معرفی می‌کنم پراپ خریدم و باشون کار کردم. پیشنهاد نمی‌کنم، حالا میگم این باز باید سلیقه خودتونه که دوست دارید با شرکت‌های خارجی کار کنید یا با شرکت‌های ایرانی کار کنید. ولی ما صرفا بهتون معرفی می‌کنیم و میگیم که کدومشون با ایرانی‌ها مشکل ندارن. خارجی‌ها 2 تا شرکت من خودم میشناسم که تا اونجایی که میدونم با ایرانی‌ها مشکلی ندارن و کار میکنن. یکیشون همین سایتی هستش که الان باز هست، فاندد نکس هستش، یه شرکت اماراتیه تو امارات، اکثرشون هم تو اماراتن. تا اونجایی که من میدونم ازشون پرسیدم با ایرانی‌ها مشکلی ندارن. اسم سایتش هم fundednext.com هستش، میتونید برید سر بزنید. تو هر کدوم از این سایت ها وارد میشید میتونید بیاید پلناشون رو ببینید. اینجا استارت چالش میزنید میاد اینجا توی بخش پلن، الان این پلن‌های
فاندد نکس هستش. حالا من اینو توضیح میدم دیگه، حالا شاید پراپای بعدی رو فقط بهتون معرفی کنم. میخوایم ببینیم که با هم دیگه چجوری هستش. اینجا یه دونه نوع حساب داریم که استلار تو استپه. این همون دو مرحله‌ای که بهتون گفتم. اینجا میگه چی؟ میگه روی اکانت $6000، یعنی شما بخواید یه اکانت $6000 از این شرکت بگیرید. دو تا فاز داره. فاز اول شما باید 8% سود کنید رو اون حساب اولی که بهتون میدم. فاز اول آزمون 8% باید سود کنید و ارزم به حضورتون که استابلاسش هم بذارید ببینم. فاز اول اوورال لاسش مکسیموم، یعنی بیشترین حدی که شما میتونید رو کل حساب ضرر کنید 10%. یعنی اون حساب تستی که شما دارید، تستی ها، این ریل هم عکس همینه قوانینش ها. حالا من دارم بهتون کامل توضیح میدم. روی مرحله اول و دوم این چالش $6000 شما حق دارید که 10% کلا حسابتون بره رو ضرر. یعنی حساب شما از $6000 خودش گفته 10% $600. حساب شما از $6000 بشه $5399، چالش شما از بین رفته. اون $50 حالا $30 $40 که بابت هزینه چالش پرداخت کردید از بین رفته و چالش شما پاس نخواهد شد. و علاوه بر این حد ضرر کلی که براتون ست کردن، یه حد هر ضرر روزانه هم دارید، مکسیموم دیلی لاس. این هم 5%. یعنی میگه شما روزانه تو هر روز حق داری $300 ضرر کنی. یعنی یه حسابو الان گرفتی، روز اولته، روز اول شما $250 $300 ضرر کردی. این $300 یعنی حسابت بالانس $6000 شده 5700 تا. این 5700 توی روز اول بشه 5699، حساب شما از دست رفته. ولی اگر تا همون 5700 تا نگه دارید و برید برای روز بعدی و روز بعدی شروع کنید ترید کردن، خودشون هم تو پنلشون میزنن که کی روز تریدیشون تموم میشه. روز بعدی شروع کنید مثلا باز ضرر کنید 5700 بشه 5650، مشکلی نداره. چرا؟ چون تا اون حد ضرر کلیه $300 هنوز فاصله دارید، چون $600 شما کلا میتونید. ولی روز دوم هم باز $300 ضرر کنید و حساب از 5000 ارزم به حضورتون 400 تا بیاد پایینتر، بازم حساب از دست میدید. ولی اگه روز اول $300 ضرر کردید، روز دوم برش کردید، مشکلی نداره. روزانه تا $300 روزانه تا 5% حق دارید ضرر کنید. بعد رو کلی هم 10% حق دارید ضرر کنید. امیدوارم خوب توضیح داده باشم، بتونید فهمیده باشید. حالا زیادم پیچیده نیست، اسم میکنم زیادی دارم توضیح میدم. بعد به همین ترتیب حساب $6000 این شرایطش، حساب $15000 این شرایطش، و آخر سرم قیمتاشون رو میزنه. شما برای اینکه از این شرکت یه حساب $6000 بگیری، ورودی چالش $59. این رو هم بهتون بگم، اکثر شرکت شما وقتی حساب رو پاس میکنید این ریفاند دارن. وقتی دو تا آزمون رو پاس کردی این $59 هم بهت برمیگردن. ولی وقتی فیل بشی متاسفانه این $59 از بین رفته. همینطور که میبینی $15000 هم $119 و به همین ترتیب هرچی میره بالاتر قیمتشون هم بیشتر میشه. حالا یه سری قوانین دیگه هم داره، همونطور که بهتون گفتم نیوز تریدینگشون آزاده. پرافیت اسپلیتش، یعنی وقتی حساب ریل رو بهتون دادن، درصد تقسیم سودشون 95%. یعنی شما حساب ریل رو که گرفتی هر چقدر سود کنی 95%ش واسه شماست و شرکت فقط 5%ش رو برمی‌داره، که خب این درصد خوبیه. مینیمم تریدینگ دیز، یعنی حداقل روزهایی که شما باید ترید کنید تا فاز یکتون مثلا پاس بشه. شما فاز یک رو گرفتید، چالش مرحله اول رو گرفتید، تو روز اول پاسش کردید، ولی قبول نمیکنن. میگن آقا روز اول ما اینجا نوشتیم که 5 روز باید حداقل معامله کنی. یعنی اگر تو روز اول شما 8% سود بکنی، حسابت بشه مثلا 6000، حالا پاس بشه تو روز اول 8% رو بگیری، باید 4 روز بعدی همینجوری الکی معامله کوچیک با حجم پایین باز کنی که این مینیمم تریدینگ دیزتون پر بشه، که این حداقل روزهای معاملاتتون رو بتونید پر کنید و بعد از 5 روز حساب رو پاس بکنن و بهتون بدن.
و فرست ویترال، یعنی اولین برداشتی که شما وقتی ریل رو میگیرید میتونید بزنید 21 روز بعد هستش. یعنی الان شما اکانت ریل رو گرفتید، شروع کردید ترید کردن و سود کردید، نمیتونید درجا برداشت بزنید، باید 21 روز صبر کنید و بعد از اون برداشتش بزنید. این حالا توضیح بود که روی این بود. حالا بریم مثلا این 2 مرحله ایش بود. یه دونه هم چالش داره 1 مرحله ایه. یه مرحله دیگه شما دو تا چالش رو نمیخواد پاس کنی، یه دونه کلا باید 1% باید سود بگیرین و مثلا روی حساب 6000 دلاری و کلا یه 10% باید روی حساب سود بگیرین و کلا مکسیموم لاستون هم 6%، روزانه هم روزانه حد ضرر روزانه‌تون هم 3%. همین، شما 10% روی حساب بگیری پاس کردی، تموم شده رفت. ولی از اون ور میبینید نسبت به این 2 مرحله حد ضرراش کمتره، یعنی سخت‌تره. توی 2 مرحله شما میتونستید روزانه 5% استاپ بخورید، ریسک کنید و کلیتون 10% بود، ولی توی تک مرحله ای این عدد کمتره، 6% و 3%. چرا؟ چون یک مرحله است. ولی خیلی‌ها میدونن که این تک مرحله‌ایه، از این 2 مرحله‌ای هم شاید رو ورق و کاغذ راحت تر باشه، ولی این درصدا اذیت میکنه و اینم باید در نظر داشته باشین. این نکته خیلی مهمی. شما وقتی حساب ریل رو هم میگیرید، مکسیموم اوورال لاس و مکسیموم دیلی لاستون همین 6% و 3%. ولی وقتی توی این 2 مرحله‌ای بیایید حساب ریل بگیرید، توی وقتی ریل گرفتید اونجا 5% و 10%. یعنی توی ریلی که میگیرید، درسته اینجا 2 مرحله پاس کردید، سخت‌تر بوده پاس کردنش، ولی تو ریل راحت‌ترین، چون دستتون بازتر، 5% و 10%. دیگه 6% و 3% نیست. این خیلی نکته مهمیه که شاید ندونید وقتی آشنا نیستید با این حوزه و این میتونه بهتون کمک کنه تو انتخابتون که تک مرحله بگیرید یا 2 مرحله. حالا باز بستگی به آدمش داره و نوع روانشناسی هر کس داره که چجوری راحت تره. بقیه چیزاش هم همونطوریه و معمولا تک مرحله ها میبینید گرونتره. مثلا 2 مرحله $59 بود ولی تک مرحله $65 توی این سایت. یکی از سال این فاندد نکس بود. یه دونه مدل دیگه هم داره، استرالایت. اینو من نمیدونم، فکر کنم تازه اضافه کرده، با هم دیگه ببینیم چجوریه. اگر لود بشه خب. نه، اینم 2 مرحله‌ایه، $5000 داره، $10000 داره. این ارزون تره، باید ببینیم مشکلش چیه، چرا ارزون تره. فاز 1 8%، فاز 2 4%. آها، ببینید درصداش کمتره. این پنکیپ اون اولیه که استلار تو استپه 10% و 5% بود، این 8% و 4% کمتره، به خاطر همین ارزون تر هم هست. این مثلا $32 پنکیش. حالا میگم همه اینا رو چک کنید و تو هر سایتی که میرید برید قوانین و قواعدشون رو بخونید. حالا من باز ببینم اینجا همه جا اکثرا تو همه سایتاشون توضیح قوانین و قواعدشون رو دادن که چی جوریه. حالا بریم یه سایت دیگه هم بهتون اینجا خودش نوشته، مثلا این استار چالش نیوسنی الو، ولی باز یه سری قواعد میبینید دارن که اینجا ننوشتن، مثلا یه صفحه از سایتشون زدن. بازم میگم چون خیلی این شرکت‌های پراپ میدن، خیلی اذیت میکنن. من دوست ندارم شما وقتی میخوای شروع کنی اذیت چی، برای همه اصرار میکنم که قوانین و قواعدشون رو بخونید. خب فاندد نکس یکی از شرکت‌های خارجی بود که میتونید باهاش کار کنید. یکی از شرکت‌های خارجی دیگه که میتونید باهاش کار کنید فاندینگ پیپسه که با ایرانی‌ها کار میکنه. فاندینگ پیپس ارزونتر از فاندد نکسه، ولی خب اکثرا قوانین و همه چیزشون مثل همه. حالا برای اینکه ویدیو دیگه خیلی طولانی نشه، من پیشنهاد میکنم که خودتون حتما، حالا این میخواد لاگین شم تو حتما پلن رو ببینم. حالا بریم چند تا سایت ایرانی هم بهتون معرفی کنم. توی ایرانیا پراپیو من باش کار کردم که مشکلی نداره. خب ایرانیا یه ذره قواعد و قوانینشون از این خارجی بهتون بگم سخت‌تره، یعنی یکم کار کردن با پراپ ایرانی دردسرش بیشتره. یعنی فاندینگ پیپس خیلی راحت تره قوانینش نسبت به این پراپ ایرانی، ولی بازم سلیقه‌ای شما. حالا یکی هست میگه آقا شرکت ایرانی باشه من بیشتر اعتماد میکنم، یکی هم میگه نه من با ایرانی اعتمادی ندارم، میخوام با شرکت خارجی کار کنم. ولی حتما میگم ببینید مثلا اینجا پراپی زده قوانین، برید قشنگ قوانینش رو بخونید. قوانین مرحله اول، چالش های 2 مرحله ای گفته قوانینش اینه. قوانین مرحله اول
اینا رو بشین کامل مطالعه کنین. مدت زمان محدودیت زمانی نده. آها این خیلی اینو شد دیدم که بهتون بگم. یه سری از چالش ها که شرکت های پراپ دارن و معمولا ارزون ترم هست محدودیت زمانی داره. مثلا میگه آقا شما چالش مرحله اول رو باید توی 30 روز پاس کنین، چالش مرحله دوم باید توی 30 روز پاس کنین. یعنی شما رو محدود میکنه به یه تایم. خب این میتونه بهتون استرس بده، یه ذره فشار روتون وارد کنه که زمان رو دارید از دست میدید و روانشناسی رو بریزه به من حتما بهتون پیشنهاد میکنم چالشی رو بخرید که محدودیت زمانی نداره. این رو هم حتما چک کنید و نکته مهمی هستش که باید در نظر بگیرید. اینجا توضیحاتش رو داده دیگه، مثلا میگه اکانتش چیه، دمو بروکرش اینه، تارگت سودش انقدر، درآمد مجاز روزانش انقدر، درآمد مجاز کلیش انقدر، حداقل روزهای تریدش انقدر. دوباره مرحله دوم همه رو معیار سنجش امتیاز ثبات پراپی، اینا همه رو بخون. قوانین احراز هویت خیلی مهمه. یکی میگه آقا من کارت ملی ندارم فلان ندارم، اینا رو حتما بخونه که آقا اگر نتونید احراز هویت کنید وقتی چالش ریل میگیرید بهتون سودش رو نمیدن و حساب رو ازتون میگیرن. اینا رو حتما بهش دقت کنید، بهونه دست شرکت ها ندید. و اینجا زده مثلا ترید موظف است مدارک خود جهت ارسالی از طریق پنل کاربری ارسال نمایند. نام و نام خانوادگی شما میبایست با اطلاعات کارشناسی شما یکسان باشه. یعنی نید با یه اسم دیگه ثبت نام کنید چالش رو بخرید بعد که میخواید احراز هویت کنید اسم خودتون رو بدید. اینا رو میگم حتما برای هر سایتی که میخواید مطالعه کنید. میدونم خیلی دارم تکرارش میکنم ولی واقعا مهمه. قوانین درادان رو بخونید، اینا واقعا مهمه. یه سریاشون از بالانس اولیه حساب میکنن، یه سریاشون نمیگن از همون $10,000 باید حساب بشه. یعنی بذار اینم بهتون توضیح بدم به درتون بخوره. نکته مهمی، فرض مثل شما اکانت $10,000 گرفتید، اینا میگن درادان رو، یه بعضیا میگن که آقا ما درادان رو از همون $10,000 حساب میکنیم. یعنی مهم نیست فردا حساب تو شده $10,200 تو روز قبلش $200 سود کردی، ما اون درادانی که گذاشتیم از $10,000 حساب میشه. ولی نه عکس، ولی خیلی هاشون میگن که نه آقا تو امروز حساب $10,000، امروز ترید کردی $200 سود کردی، فردا حساب 10,200، فردا درادان تو من از اون 10,200 حساب میکنم. فکر نکنیم مثلا روی حساب 10,000 تا بیای بچینی برنامه‌هاتو. اینو مثلا اینو باید در نظر داشته باشی. این میام این نکته خیلی مهمیه که شما ندونسته میرید چالش رو میخرید و چالش رو از دست میدید و بعد می قانون رو میخوای میگی مثلا این حساب بالانس منو از 10,200 حساب کرده، از 10,000 تا حساب نکرده. اینا رو هم حتما خواهشاً در نظر داشته باشید. بخونید قوانینو و مطمئن چالشتون رو بگیرید. قوانین ریفاند رو بخونید، قوانین واریز و برداشت سود رو بخونید، ببینید کی وقتی حساب ریل گرفتید چند روز به چند روز بهتون میدن. و همین دیگه. اکثر این پراپی بود. یک پراپ ایرانی دیگه بخوام بهتون بگم پراپ تامین سرمایه است که خب من از اینم پراپ گرفتم، مشکلی نداشته، اوکی بوده. ولی میگم باز بیاید قوانینش رو بخونید. قوانین تامین سرمایه با قوانین پراپی فرق میکنه. قوانین پراپی با قوانین سرمایه گذار برتر اینا همه فرق میکنن. قوانین شرکت ایرانی با خارجی ها فرق میکنن. اینا رو حتما خواهشاً مطالعه کنید. و حالا به غیر از تامین سرمایه، پراپ سرمایه گذار برتر هم پراپ خوبیه، میتونید ازش استفاده کنید. معتبرن این ستایی که بهتون ایرانی معرفی کردم، اینا معتبرترین پراپ هایی هستن. مثلا فنفیکس هم هست، اونم مثلا هستن. ولی خب من با اینها کار کردم و اینا رو بهتون معرفی میکنم. از هیچ کدومشون هم ما هیچ نه اسپانسری داریم نه چیزی، اینا صرفا بر اساس تجربه خودمونه که داریم بهتون معرفی میکنیم. خب فکر میکنم تا اینجا برای این ویدیو کافی باشه. ولی اگر دوست داشتید که من بیشتر توضیح بدم و اصلا دوست داشتید میتونیم با هم دیگه پراپ ببریم جلو، پاس کنیم، مثلا اکانتا رو بگیریم با هم دیگه حالتهای مختلف رو تست کنیم. میگم هر نوع ویدیویی که دوست داشتید ما توی چنل بذاریم خوشحال میشیم توی کامنت ها با همون در میون بذارید. حتما ما همه رو نگاه میکنیم و طبقمون برای با خواسته شما ویدیو براتون میسازیم. تا اینجا فکر میکنم کافی بود برای کلا توضیحات راجع به پراپ و اینکه پراپ چی هست و چجوری باید ازش استفاده کرد. یکم شاید توضیحاتم کامل زیادی جزئیات داشت. خب می‌خواستم برای کسی که نمیدونه پراپ چی هستش واضح‌تر باشه. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو رو دیدید.
خواهش میکنم اگر خوشتون اومده لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید. ممنون از همه شما. خدا نگهدار.